همین از دوست عزیز و شفیقم جناب آقای امیرعلی که در زمینه‌های سیاسی با هم دیگه اختلافات 190 درجه داریم. جناب آقای امیرعلی خیلی خیلی خوش اومدید. Stage is yours. یک سال پیش تقریبا دیگه گذشت و همه ادعای داشته یا خانمی، حالا من با نهایت احترام مرحوم امینی رو عرض می‌کنم، ایشون به عنوان یک انسان، حالا منم تاییدش نمی‌کنم، فرض رو بر روی این میذاریم که این خانم توسط نیروی امنیتی کشته شده، کل دنیا میریزه به هم، بالنسیاگا، گوچی، پرادا، چه میدونم، خیلی از رسانه‌ها جنجال به پا میکنن و میگن که او آقا نیروی امنیتی یک فرد رو مورد ضرب و شتم قرار دادن و الان مرده و همین الان راجع به اون 50 تا بچه‌ش صحبتی نمیشه. یعنی خیلی جالبه، یا همون کسایی که واقعا انسانیت مهمه واسه ما الان انسانیتشون کجاست؟ هیچ صحبتی اصلا نمیکنن، هیچ نظری نمیده و حتی حمایت هم میکنن و میگن باید کشته بشه. یعنی بچهای فلسطینی اصلا مهم نیستن، غزه اصلا مهم نیست.